سلام عرض میکنم خدمت عزیزان. عکسی که اون گوشه هست از چهره من، خب من 31 سال پیشه الان عمری گذشته، منم صاحب برمکانی دارم، موام سفید شده، مالیشون دیگه رنگی شده، من متوجه نمیشه. عرض به حضور شما، دیدبان رو من گفته بودم اینجا بگم چی رو بگم، چه بحثی رو مطرح بکنم. اینکه خب به هر حال تعداد فیلم ساختم، بعضی فیلم هام روی عده دوست دارن، یه عده دیگه جوره دیگه دوست دارن، و این انقدر تکرار شده در طول این عمره چهارده کار من، سه دهه خورده ای که دیگه خسته میشم. یعنی یه عده من رو از فیلم از کرخ تارن به بعد میشناسم و قبولم دارم، یه عده از آژانس دارم دارم، یه عده رو دیدبان توقف میکنم و مهاجر و اعلامش. چه اتفاقی این وسط افتاده که این فیلمساز 27 ساله همینجوری چشش باز نگاه میکنه به مجله فیلم، مجله های دیگه، و میگه خدای من چیکار کنم با این اوضاع، به کدام سمت نگاه کنم؟ واقعیت خیلی سخته، خیلی خیلی سخته. آنچه که تو دیدبان حالا به شکل تمثیلی رخ داده، اسمش دیدبانه، کسی که دیدبانی میکنه و با دوربین چشمی، با دوربین شیشه‌ای افقی رو میبینه، یه چیز رو درک میکنه و حالا به تعبیر جنگیش دشمن رو متوجه میشه و به اصطلاح دوست رو و همرزمش رو آگاه میکنه برای اینکه مانع بشه از اومدن اون دشمن. این تعبیر دیدبانه. من اگر بگم عشق سینما نیستم که خستم شدیدن به دوربین، به قاب، به موسیقی، به نمیدونم انواع چیزایی که مربوط به سینما هست، به شدت علاقه‌مندم. ولی اینا قطعاتیه که مثل موسیقی که وقتی روی خط حامل قرار میگیره، اون حد خط حامل هم به تعبیری زمان تعریف میشه که مسیر حرکت تعریف میشه، تازه میتونه گوشنواز باشه و بشنویمش. من همیشه در زمان حال زیستم و آنچه که بهش علاقه داشتم با اون حالی که در اون فضا وجود داشته واکنش نشون دادم. واقعیت دیدبان رو وقتی ساختم که در جبهه‌های جنگ ایران عقب‌نشینی‌های خیلی سنگینی رخ داده بود. آقای طالب‌نژاد اشاره کردم، کتاب من چاپ شد، اینه فرمان موج بود اسمش و دیدبان، دو تا فیلم قرار بود با هم ساخته بشه. استادم اینجا نشستم، قرار بود که آقای شاهد قائمی تازه اومده بودن از ایتالیا، قرار بود که به اصطلاح طراحی صحنه این کارو به عهده بگیرن که قسمت نشد. وقتی من می‌خواستم فیلم فرمان موج که ساخته نشد رو بسازم، فاف سقوط کرد و ناگهان جلوی من گرفتن که اصلا هیچ کار دیگه نباید بکنید در مورد جنگ. و من دیدبان رو آمدم یک بار دیگه نگاش کردم و گسترشش دادم برای اینکه این فیلم نامه شکل بگیره. فضایی که تو این فیلم مطرحه، یعنی اون خط حامل، اون چیزی که به عنوان احساس من به عنوان یه فیلمساز، وضعیت حاکم اون دورانمه. یعنی عقب نشینی داره میشه، اوضاعمون خوب نیست و اگه لازم باشه دیدبانی که باید به اصطلاح مشخصات رو گرا بده به دو به توپخانه ها که بکوبن مثلا وجود دشمن رو، مجبور جای خودش رو هم بکوبه. یعنی یه پاسخه، یک احساس، یه واکنشی نسبت به آنچه که در اون سال 67 شخ میدید و بعدم درش بودم و همینجور بگید مهاجر و همینجور بگید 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 بیاد تا به رخت شام. من همین راه رو همیشه دنبال کردم. حالا یه وقتی جست خیز بالا پایینی، یه جا قویتر، یه جا ضعیفتر. واقعیت اینه که جنگ مثل جنگ ایران و عراق مثل خود خاکریزی بود که واضح بود، گرافیک واضحی داشت، خاکریزیه اون طرف عراق به عنوان دشمنی که به اصطلاح کشوری که حمله کرده، ارتشی که به ایران حمله کرده، به یه طرف مقاسته بود، همه چی واضحه. ولی به محض اینکه جنگ تمام شد، شروع شد مرزهای پیچیده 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 در هم که تو آژانس شیشه‌ای دیگه
پیچیده ترین موقعیت رو پیدا میکنیم برای اون آدم ها و کاراکترهایی که تو قصه هستن و همشون از مرزبندی ها حرف میزنن. من به عنوان فیلمساز، حالا شاید این یک نصیحت یا وصیتی که به فیلمسازان جوان، که من وقتی دیدبان رو ساختم بخش عمده یا جامعه نمیخواست فیلم رو ببینه، دنبالش نبودن. از فیلم کرخ تاران شروع شد، تازه تو جامعه و متن جامعه به من هم توجه شد. آن گفتن اینو میشناسیم، این قصه رو گفته. فهمیدم اونجا بحثی به اسم قصه و زبان احساسی و ملودرامی که من احتیاج دارم تو اونجا داره گفته میشه، بوی پیراهن و و و بگیر دامایی که داشته. یافتن این کار سختیه. من در این که محترم میشمارم، حالا خواستم بگم که آقای گلمکانی دکتر خودت شروع کردی، من خواستم وارد این بحث نشم. آقای میرکریمی یا تو وارد بحث دیگه نشه نسبت دیگه. من واکنش هم مثل فیلمامه، یعنی آنچه که بروز دادم بگیم من چقدر حرف میزنم که این سر صدا میشه. یعنی من از پارسال آقای گلمکانی 300 و نزدیک 400 روز من حرف نزدم. آها آفرین، یک جمله من میتونه صدا رو بیانزه. من از این جهت اشکال نمیبینم، من حد خودم که یه جمله مگه ایشون کمه این حرف ها میزنه؟ من هم این حرف ها میزنم در اون جگه خودم هستم. یعنی آنچه که گفتم با فیلمم من میخوام که منطبقه و من به الا نه آدم به اصطلاح وارد این حوزه ها اصلا نمیخوام بشم. و اون جوان 27 ساله الان 57 سالشه، به طب الان پدر بزرگم، چیزایی دیگه برام مسئله است. بکنم برای همه فیلمسازا و برای همه هنرمندای اتفاق میفته و حوصله که باز کرد و پایداری کردن در اون چیزی که انجام میدم. دیدبان رو من خیلی دوست دارم. البته بگم من فیلمامو هیچ وقت نمیشینم نگاه کنم. با عرض معذرت بسیار برام عذاب‌آور فیلمای خودمو بشینم نگاه کنم. ولی میخواستم تشکر کنم از همت عالی عزیزان، از فیلمخانه، از بچه‌هایی که این کارو کردن و این فیلم‌های ما رو که بچه‌های ما وقتی نگاه می‌کنن فکر کنم فیلم‌ها مال چارلی چاپلین واضح‌تر از مال ماست. یعنی مال دوران چارلی چاپلین رو فوکوس‌تر و شفاف‌تر و شیشه‌ای می‌بینیم، مال خودمون انگار مال یه دوران ماضیه که اصلا نمی‌دونست چه تاریخی بهش می‌خوره. دستتون درد نکنه، من دستاتون می‌بوسم بابت این همتی که کردین و انشالله برای خیلی فیلم‌ها و تاریخ سینما و فیلم‌هایی که داریم انشالله که انجام بشه و اتفاق بیفته. من خوشحالم از این و واقعا افتخار میکنم که مفتخر هستم به این که این اتفاق بر من هم رخ داده. انشالله که در ادامه همین بتونه پیش بره و ما بتونیم در کنار هم یاد یک خاطراتی باشیم برای آنچه که ساختیم. به امید خدا.